این برنامه 47 نام دارد. 47 هر چیزی است الا عدد. 47 برنامه است مشترک از مجله ایرانی سینمارکس و پروژه شکوفایی در راستای انقلاب شیر و خورشید ایران به رهبری شاهزاده رضا پهلوی. شاهزاده رضا پهلوی برای آینده ایران برنامه دارد. بازگشت ایران به ریل تمدن و پیشرفت بعد از پیروزی انقلاب شیر و خورشید در پروژه شکوفایی ایران با مدیریت سعید قاسمی نژاد. نام این برنامه پروژه است برای شکوفایی ایران. معرفی و تحلیل، گفتگو با نویسندگان و پژوهشگران این پروژه ملی و شنیدن اظهار نظر کارآفرینان جهانی محوریت این برنامه تخصصی در مجله ایرانی سینمارکس است. ایران فقط با خواستن شکوفا نمی شود، با توانستن است و ما ملتی توانا هستیم و من همچنان که نه همیشه برای شما محمد تنگستانی هم. اولین مهمان 47 آلن بوستاکیان است از مشاورین پروژه شکوفایی. آیه آلن بوستاکیان، حرف حسابتون در پروژه شکوفایی در مدیریت بحران چیست؟ اصلا مدیریت بحران چه چیزی است در این برنامه؟ قبل از اینکه پاسخ بدین این رو من خدمت به ملت بگم که آقا من داخل این برنامه تلاش میکنم همانند خودتون یک شهروند که هستم باشم و فقط از نویسندگان و مشاورین پروژه شکوفایی بپرسم و از اونها بخوام که با زبان خیلی راحت اون کارهای پژوهشی، کارهای تحقیقاتی و کارهایی رو که انجام دادن برای ما ملت با زبان ساده توضیح بدن که ما بیشتر از اهمیت پروژه شکوفایی آگاه بشیم و از برنامه‌هایی که شاهزاده رضا پهلوی بعد از به سرانجام رسیدن انقلاب شیر و خورشید دارن. الان بفرما آقا، حرف حسابتون در این دفترچه چیست؟ اصلا مدیریت بحران چه چیزی است و اصلا چرا باید بعد از سرنگونی جمهوری اسلامی به این چیزها فکر بکنیم؟ بعد از سرنگونی جمهوری اسلامی به خاطر 47 سال سوء مدیریت، فساد و بربریت این رژیم ما خب مواجه میشیم با یک بحران. البته این بحران که ما این کلمه بحران رو به کار میبریم قابل مقایسه با بحران استمرار این رژیم نیست، یعنی با اون هیچ چیزی در حد بحران استمرار رژیم نیست، ولی به هر حال یک مدیریت بحرانی لازمه برای اون دوران گذار و این دفترچه تو قسمت کوتاه مدتش و استقرارش تمرکزش روی همین مدیریت بحرانه. حالا مدیریت بحران وقتی میخواد در سطح یک کشور نه در سطح مثلا یه منطقه یا یه شهر یا یه بخشی از شهر، وقتی در سطح یک کشور بخواد انجام بشه باید ترکیب بشه با چیزی که ما بهش میگیم رهبری تغییر یا مدیریت تغییر، که این دوتا دست به دست هم توی پروژه شکوفایی دیده شدن که کمک کنه که نه تنها در موارد تکنیکال و تخصصی مثلا بانکداری و آب و اینا که بسیار بسیار مهم و حیاتی هستند، بلکه در زمینه پذیرش اونها توسط مردم، ذی‌نفعان، سازمان‌ها و مجامع بین‌المللی هم موفق باشیم. و این موفقیت در گروه چه چیزایی؟ چرا نداشتن برنامه میتونه ایجاد بحران بکنه؟ بعد اگه یه مقداری برای ما مردم عامی، میدونم که یکم سخته برای کسانی که در حوزه پژوهشی کار میکنن یا اینکه کارهای این گونه میکنن، خیلی سخته که بخواید راحت صحبت بکنید، ولی خب با توجه به اینکه مخاطبین این برنامه عام مردم هستن، مخاطبین این برنامه گارد جاویدان ایران هستن، اگر یه مقداری طولانی‌تر و مفصل‌تر توضیح بدی که اصلا من و ملت بفهمیم که اصلا چرا نداشتن برنامه میتونه ایجاد بحران بکنه و این برنامه است که شاهزاده رضا پهلوی رو با فاصله خیلی زیاد از ما بقیه کسانی که حالا مدعی هستن یا دوست دارن مدعی باشن یا توهم مدعی بودن دارن فاصله میده. من اول یه عذرخواهی باید بکنم، چون وقتی سال اول رو پرسیدی یادم رفت تشکر کنم از اینکه من دعوت آقا کردی. من وظیفه‌مه الان به وقتی جهان اونقدر سیاه شده که کسی که به کوچکترین وظیفه خودش
پایبنده و وظیفه‌ش رو درست انجام میده، استانداردها رو رعایت میکنه، دیگران فکر میکنن باید تشکر کنن. نه آقا، من رسانه هستم، روزنامه نویس هستم، وظیفه‌مه و اگرم محبتی باشه شما این محبتو کردید که وقت گذاشتید اومدید سینما رکس. نه اینجوری نیست. من اولا افتخار میکنم در خدمتتم، بعدش هم و در خدمت مردمم، بعدش هم ببینید خیلی ها وظیفه دارن و به وظیفهشون عمل نمیکنن. حالا اگر هم ما بپذیریم که وظیفه است، این وظیفه، عمل به وظیفه خودش با ارزشه و من ازت ممنونم. حالا بپردازم به اون سوال دومت که چرا نداشتن برنامه خودش منجر به بحران میشه. ببینید خب ما وقتی خلأ برنامه وجود داشته باشه، همونجور که خیلی از این کشورهای لیدرها و سیاستگزارهای کشورهای خارجی هم هی تکرار میکنن، یک مبنای درستی تو ذهنشون هست، منتها خب توجه نمیکنن که برنامه وجوده. و این مبنای درست اینه که وقتی برنامه وجود نداشته باشه، قدرت متمرکز جایگزین نمیشه، مثلا تو دوران بحران که خیلی مهمه، و تصمیما واکنشی و پراکنده و غیر در واقع وابسته به هم گرفته میشه. و بعدش هم گروه مختلفی، حالا گروه مختلف نه فقط تو بخش سیاسی، ولی گروه مختلف تو هر بخشی از کشورداری شروع میکنن رقابت کردن و این رقابت ممکنه ناسالم و مخرب باشه تو خیلی از موارد. بنابراین بی‌ثباتی شکل میگیره. حالا این برنامه داشتن برای همین مقابله با همین خطراته که از هرج و مرج در واقع بعد از تغییر رژیم جلوگیری بشه. پروژه شکوفایی دقیقا برای همین طراحی شده. حالا در واقع اصلی ترین مسئلهش همینه. درسته که در دراز مدت پروژه شکوفایی برای آبادسازی کشور که مأموریت دوم شاهزاده عزیز هستند بعد از آزادسازی کشور، برای اون هم هست، یعنی آبادسازی. ولی قبل از شروع بخش‌های مهم آبادسازی ایران باید اون دوران بحران و گذار طی بشه. حالا چرا نداشتن برنامه منجر به بحران میشه؟ برای که باید مشخص بشه چه کسی تصمیم میگیره، چجوری نظارت میشه بر تصمیم گیری ها، چجوری نظارت میشه بر اجرا، و چه زمانی انتقال قدرت تصمیم گیری تو زمینه‌های مختلف در واقع انجام میشه. برنامه داشتن یعنی کاهش عدم قطعیت. این عدم قطعیت بسیار سمه تو مدیریت کشور. برای اون عدم قطعیت یک پادزهر درست میکنه برنامه داشتن. تو مدیریت بحران کاهش عدم قطعیت یعنی کاهش ریسک فروپاشی سیستم ها. بنابراین بسیار بسیار مهمه که توی مدیریت بحران، تو استانداردهای مدیریت بحران، ما به این توجه کنیم که تو شرایط تغییر تداوم عملکردهای حیاتی باید تضمین بشه، وگرنه ما بحران در بحران خواهیم داشت. خب نگاه کن، عذر میخوام داخل لابلای صحبتت میام. در دوران گذار به چه چیزی ما میگیم بحران؟ بحران اصلا چیست؟ اصلا تعریفی از این بحران، یه تعریف کلی از این بحران وجود داره. این بحران در جزء به چه چیزهایی میگن؟ به هر حال وقتی که این حکومت دیکتاتور رفته، وقتی که ما به دنبال بازگشت ایران به ریل تمدن هستیم، یک سری اتفاقات میفته. آیا اون اتفاقات بحرانه؟ مثلا در حوزه فرهنگ، در حوزه سیاست، در حوزه اقتصاد، در حوزه انرژی. آیا به عنوان مثال مثلا در حوزه کشاورزی، خب ما یک سری اصلاحات رو باید انجام بدیم. آیا انجام دادن اون اصلاحات بحران تعریف میشه یا اینکه تعریف از بحران چیزی دیگری است؟ انجام دادن اصلاحات ما اینجا بهش نمیگیم بحران. بحران اون خلاهایی هست که همین الان هم وجود داره، حتی قبل از فروپاشی کامل رژیم. اون خلاها تو آب هست، توی مسائل مالی مردم هست که این توی دوران گذار تصمیم گیرانی که حالا با تصمیم گیری غلط و افتضاحشون ما رو به اینجا رسوندن وجود نخواهند داشت. برای این یک شرایط خاصی به وجود میاد که این تصمیم گیری ها باید جایگزین بشه و تصمیم گیران باید جایگزین بشه به نحو خیلی سریعی با تصمیم گیران و نوع تصمیم گیری جدیدی، که ما تو این شرایطی که زمان خیلی مهمه و هر ثانیه و دقیقش مهمه، این شرایط رو میگیم یه شرایط بحرانی. منظوری نیست که از آسمون سنگ میباره یا آتیش میباره، نه،
ولی یعنی لزوما اینجوری نیست توی کشورهای مختلف، ولی یه شرایطیه که تصمیم گیری در لحظه و به صورت خیلی سریع لازمه که ما تداوم سرویس دادن به مردم رو داشته باشیم و مردم نیازهای اولیه‌شون بشه که تأمین بشه. و سوال بعدی که به وجود میاد، داخل دفترچه اشاره متعددی به مرحله‌ای بودن برنامه شکوفایی کردید. چرا باید مرحله‌ای باشه؟ اصلا مرحله‌ای بودن چه اهمیتی داره؟ چون به هر حال نگاه کنید، ما در 47 سال گذشته جمهوری اسلامی کشور رو خیلی هیئتی مدیریت کرده. وقتی که با پای برنامه‌ریزی، پای نمیدونم روش تحقیق، اصلا اجرا شدن پروژه ها، هر وقت هم پروژه‌ای بوده در 47 سال گذشته، جمهوری اسلامی حالا یه بودجه‌ای داده، نصفی از اون بودجه رو حالا پیمانکار خورده، نصفی از بودجه رو اتفاق دیگر افتاده و ما در فردای سرنگونی جمهوری اسلامی بدون تردید شاهد این اتفاقات نخواهیم بود. و این واژگانی که دارید میگید، این معانی که دارید میگید، واسه یه جامعه‌ای که 47 سال هیئتی مدیریت شده، جامعه‌ای که 47 سال به هر روشی الا اون روشی که باید مدیریت شده یکم بیگانه است. در نتیجه چرا به مرحله‌ای بودن این ایده، این فکرها انقدر اشاره شده داخل دفترچه و چرا انقدر تکرار کردید؟ چه اصراری هست که انقدر مرحله‌ای باشه؟ اهمیتی داره، اهمیتی نداره؟ به طور هوشمندانه کلمه هیئتی رو به کار بردی و من اصولا من آدم هوشمندی، اما آره میدونم، ولی اینجا خیلی خودت نشون دادی که بسیار هوشمند بودی که کلمه هیئتی رو به کار بردی. چرا اینو میگم؟ این اتفاقا چند وقت پیش من خیلی خودمونی میخوام مطرح کنم. چند وقت پیش یه رسانه‌ای یه مصاحبه من داشت و خیلی اصرار داشت که این تکرار کنه که خب حالا با شرایط فعلی، حکومت که فعلا همینه، با شرایط فعلی چیکار باید کرد برای مدیریت بحران ها و مدیریت حالا بحران آب و نمیدونم محیط زیست و فلان بیسار. که من در جواب گفتم همین، وقتی یه سیستمی هیئتی، وقتی یه سیستمی ناکارآمده، چجوری از ما میخواین که یک برنامه یا سولوشن بدیم که این سیستم ناکارآمد فاسد فشل بخواد اجراش بکنه و نتیجه بگیره؟ از اساس از اون هیئتی بودن اول باید در بیایم که بعد بتونیم حالا تازه فکر کنیم که چه کاری باید کرد. تو مدیریت بحران ما یه اصل مهم داریم که میگه اول تثبیت، بعد اصلاح، بعد تحول. یعنی این مراحل باید حتما دیده بشه و دونه دونه انجام بشه. این مرحله بندی تو پروژه شکوفایی هم دیده شده. یکی از اصول اساسی که دیده شده این اجرای مرحله‌ای موارد مختلف تو زمینه‌های مختلفه. همین برنامه شکوفایی تغییرات کنترل نشده رو و یا تغییرات همزمان زیاد، یعنی خیلی همزمان چند تا کار رو توی بخش بخوایم انجام بدیم رو پیشنهاد نمیکنه و یه اجرای گام به گام برای حفظ ثبات رو تو دوران گذار ترسیم میکنه. چون اگه بخوایم همه چیز رو همزمان تغییر بدیم، همون سیستم‌های لازمی هم که داریم و حالا در دسترسمون هست تو دوران گذار ممکنه به فروپاشی برسه و برای همین توی دفترچه 3 سطح زمانی مختلف تعریف شده: مرحله اضطراری، مرحله تثبیت و بعد حالا بلند مدتش. توی این مرحله بندی چند تا مزیت من میبینم. یکی این که از اون شوک‌های سیستماتیکی که لازم نیست، یعنی اصلا بهش نیازی نداریم تو دوران گذار، جلوگیری میکنه. مردم حق دارن که احساس کنن که زندگی روزمرهشون تا در حد امکان بدون شرایط خیلی سخت ادامه خواهد داشت. حالا مثلا حقوقشون حالا تا اونجا که میشه پرداخت میشه، بانک کار میکنه بخوان یه کمی برداشت بکنن، خدمات عمومی برقراره، اینجور چیزا. این باعث میشه که مقاومت اجتماعی در مقابل تغییرات به حداقل خودش برسه. من نمیگم مقاومت وجود داره، مردم مسلماً با رهبری دوران گذار بعد از تغییر رژیم همراه و همدل هستن. ممکنه نه حتما بینشون یه عشقی هم هست، ولی به هر حال وقتی که یک بخشی از جامعه احساس کنه که خیلی داره بهش فشار میاد، ممکنه باعث یه مقاومتی بشه، ممکنه باعث یه ناراحتی بشه یا یه دلخوری بشه. این داشتن تغییرات مرحله‌ای باعث میشه این مقاومتی که نرمال در جوامع اجتماعی، نرمال در همه کشورها، به مینیمم خودش، به حداقل خودش برسه. برای همین بسیار
چیز مهمیه که ما این مراحل مختلف رو در پروژه شکوفایی دیدیم. توی رهبری تغییر من یه نکته دیگه هم اشاره کنم. تو رهبری تغییر هم گفته میشه که تغییر باید قابل جذب باشه. قابل جذب منظور توسط مردم، توسط مخاطب، توسط ذی‌نفعان. این پروژه شکوفایی هم همین کار کرده، سعی کرده این تغییراتی که تو دوران گذار هست قابل جذب توسط کشور و توسط مردمش باشه. به این نکته به بحث ذی‌نفعان اینا میرسم، ولی خب میدونم با توجه به اینکه خب بخشی از کسانی که مهمان مجله ایرانی سینما رکس هستند کسانی هستند که حالا یا از مشاورین پروژه شکوفایی هستند یا از نویسندگان پروژه شکوفایی هستند برخیشون، ولی خب یعنی میدونم که خیلی زمان گذاشتید، خیلی نمیدونم جلسات داشتید، چند سالی که دارید روی این پروژه دارید کار میکنید، ولی تا امروز هر چیزی که هست که روی کاغذه. چقدر تصور میکنی که وقتی که حکومت، قدرت و کشور دست ملت اومد به رهبری شاهزاده رضا پهلوی، تک تک این مرحله هایی که شما الان دارید در موردش صحبت میکنی اجرایی بشه؟ چون به هر حال رو کاغذ میشه هزاران تئوری داشت، الان میشه رو کاغذ بشینیم نمیدونم تئوری بنویسیم که ایران در 47 ساعت میتونه نمیدونم به فلان برسه، به مشکل آبش در 47 ساعت حل بشه، اما همه چیز رو کاغذه. چقدر فکر میکنید که این پروژه و این مراحلی که در این پروژه استفاده کردید و ذکر کردید یا نمیدونم اون بحث مدیریت بحرانی که ازش دارید صحبت میکنید اجرایی باشه، چند درصد فکر میکنید که عملی باشه و چقدر احتمال شکست وجود داره؟ خیلی سوال دیگه خوبه دیگه کردی. ببینید حالا ما ممکنه بیایم جلو دوربین، چون مثلا من تو کانادا هستم یا افراد دیگه از پروژه شکوفایی تو آمریکا جای دیگه هستن، ولی واقعیتش اینه که ما تیم دیگه از داخل ایران هم به پروژه شکوفایی کمک کرده. اینجوری نیست که ما فقط حالا یه بخش خارج نشین متخصصین ایرانی روی این پروژه کار کرده باشن، بلکه مشاور از داخل ایران هم گرفته شده که حالا اونا براشون امکان این نیست که مثل من راحت بیان جلو دوربین و صحبت بکنن. به این یه نکته دیگه ای که میخوام این سوال تکمیلی تو با سوال قبلی مقدار ربط بدم و یه چیزی که فراموش کردم بگم اینه که درسته که سیستم حکومتی در ایران هیئتی بوده، ولی ما توی همون داخل ایران متخصصین مختلف بسیار برجسته و باهوشی داریم که اونها حرفشون شنیده نمیشد، خون دل میخوردن ولی کسی به حرفشون و توصیهشون عمل نمیکرد. بعد از تغییر رژیم اونها کمک خواهند کرد با دید داخلی، با دید منطقه‌ای که خودشون هستن، میتونن کمک کنن و اون موقع است که حرفشون شنیده میشه. یه نکته دیگه هم که خیلی مهمه در مورد سوال تکمیلی که الان پرسیدی اینه که ببینید هیچ برنامه شکوفایی استثنا نیست. هیچ برنامه‌ای برای هر تغییری که نوشته میشه نباید فکر کنیم که همینه که هست. برنامه شکوفایی هم با این دید نوشته شده که در زمان اجرا اون ما به کلمه هست اگه از بدی انگلیسیشو میگم بعد سعی میکنم فارسیش هم بگم، میگن اجایل باید اکزیکیوت بشه، یعنی باید به صورت چابک و با توجه به شرایط خاص اون روز و اون لحظه آپدیت بشه یا یه تغییراتی توش داده بشه و یا تصمیم گیری سریع با توجه به شرایط واقعی اون لحظه گرفته بشه که ممکنه که یک تغییرات کوچیکی تغییرات کوچیک یا بزرگی در برنامه ایجاد بشه. برنامه داشتنش لازمه، ولی معنیش این نیست که ما همین برنامه رو میذاریم جلومون، اصلا کلا هیچ جا نگاه نمی‌کنیم که چه اتفاقی در دوران گذار داره میفته و همون رو اجرا می‌کنیم. نه، باید آپدیت بشه بر اساس شرایط روز که ما بهش میگیم اجایل اکزیکیوشن. یعنی اینکه وقتی که شاهزاده رضا پهلوی مستقر بشن در ایران احتمال تغییر کردن بخش‌هایی یا نمیدونم بر اساس اتفاقات و اینجور مسائل احتمال تغییر و اینا وجود داره دیگه. در صورتی که لازم باشه در هر بخشی بر اساس شرایط روز اون لحظه آپدیتی در این بخشی از قسمت‌ها انجام بشه، قطعاً باید انجام خواهد شد و آپدیت میشه بر اساس شرایط روز. الان داخل صحبتات گفتی که مردم ذی‌نفع هستن در این پروژه و در سازندگی ایران، اما در خود دفترچه پروژه شکوفایی، دفترچه اضطرار و اینها میبینیم که به سرمایه‌گذاران جهانی و کسانی که میتونن ذی‌نفع باشن، افرادی که در حوزه اقتصاد بین‌الملل یا نمیدونم در حوزه‌های دیگه در جهان هم هستن، دارید اصرار میکنید. این اصرار واسه چیست؟ آیا فقط صرفا
صرفا واسه این که سرمایه وارد ایران بشه که اون بحث اقتصادی و اون رکود اقتصادی و اون یا عملا میتونیم بگیم ورشکستگی که الان در حال حاضر کشور عزیزمون داره جبران بشه، یا اینکه نه علل دیگری داره، برنامه دیگری داره؟ چیه قضیه؟ چرا انقدر اصرار دارید نسبت به این ماجرا؟ من اول جلو خودم میگیرم بگم یه سوال خوب دیگه پرسیدی، دیگه نمیگم سوال خوب پرسیدی. همینجوری اصولا میرم به خاطر که نیتش جواب فقط بدم. صرفا به این خاطر که نیتشو داشتی پاسخ میدم. اصولا داخل سینما رکس ما فقط سوالات خوب میپرسیم. بفرمایید. حالا من دیگه نمیدونم اونش سابقه شما رو نمیدونم، ولی من سعی میکنم باور کنم حرفای شما رو. شکر میکنم. ببینید در مورد ذی‌نفعان خارجی سرمایه گذاری که گفتی خب خیلی مهمه. یکی از اصلی ترین، تنها سرمایه گذاری یا آوردن سرمایه نیست، بلکه تو امنیت هم مهمه. یعنی کمک کردن ذی‌نفعان خارجی یا کشورهای خارجی، کشورهای منطقه‌ای، قدرت‌های بزرگ، منظورم از قدرت‌های بزرگ مثلا این کشورهایی که حالا پارتنر جمهوری اسلامی هستن نیست، ولی کلا اونا هم مهمه که تو قسمت امنیت هم کمک کنن. یه نکته دیگه ای که مهمه که در واقع همراهی اون ذی‌نفعان خارجی داشته باشیم، آوردن تخصص و تکنولوژیشونه. مثلا تو زمینه آب، حالا بر اساس اون فریمورک یا ایده پیمان کوروش، خب ما نیاز داریم به تکنولوژی و نیاز داریم به تخصصی که از اسرائیل میشه آورد. یعنی فقط هم سرمایه گذاری نیست، بخش تخصصی و علمی و تکنولوژی هم هست. برای همین این کمک به این که ذی‌نفعان خارجی یه حالت وین وین رو ببینن، یه حالت برد رو ببینن در این همکاری، که هم مردم ایران به طور کامل استفاده میکنن از این همکاری ها، هم خودشون میتونن یک فایده داشت بگیرن. این فایده لزوما هم پول نیست، لزوما اقتصادی نیست. این فایده میتونه به صلح منطقه‌ای اونا فکر کنن یا به خیلی چیزای دیگه فکر کنن که در واقع برای خودشون منافع ملی خودشون رو در اون ببینن. این خیلی مهمه که این حالت برد رو ما نشون بدیم به ذی‌نفعان خارجی، که احساس کنن که ما دنبال چریتی و اینا نیستیم. یه کشور بزرگی هست با یک ملت بزرگ و یه رهبر بزرگ و یه آینده خوب و بزرگ، و شما میتونین کمک کنین که دست در دست همه نفع ببرن توی آبادسازی کشور و اون دورانی که باید طی بشه تا به یک ایران شکوفا برسیم. چون که آدم خوش سرزبونی هستی و خیلی خوشگلم به من تیکه میندازی و اینها، یه نکته هم بگم که چه اسم و فامیل باحالی هم داری. بیا اگه مثلا پدر مادر شما اسم و فامیل، مثلا پدر مادر و جد اسم و فامیل و اسم و جد فامیل رو گذاشتن، واسه منم گذاشتن دیگه. اگر واسه شما اسم و فامیل گذاشتن، واسه ما آره دیگه. جونم واسهتون بگه که در پروژه شکوفایی سرزبون خیلی خوبی هم دارید. آلن بوستاکیان، سینما رکس یعنی بجز برنامه 47 داخل سینما رکس هم بیا با هم دیگه گپ بزنیم، با هم دیگه گفتگو داشته باشیم از نظرات در حوزه‌های دیگه من و ملت. حتما. فقط من یه چیزی هستم، وقتی میگی بیا من دستام اینجوری میلرزه، ولی حتما من چشم، من نمیتونم نه آقا بگم چرا نه. دست و پاتون بلرزه؟ ما باید بلرزیم که آدم معمولی و ساده ای هستیم. در پروژه شکوفایی روی بحث به شفافیت صحبت کردید، اصرار به شفافیت دارید. آیا واقعا آنگونه که در پروژه به شفافیت پرداختید و از واژه شفافیت استفاده کردید تو میکنید، در پیاده کردنش هم در جامعه شفافیت خواهید داشت یا خیر؟ مسلما بله. ببینید من میخوام یه اشاره کنم به اون نکته‌ای که گفتم توی مدیریت تغییر و رهبری تغییر. این تلاش برای پایین آوردن مقاومت در برابر تغییر بسیار مهمه، و این که ما فکر کنیم که مقاومتی نیست، در واقع داریم افسانه بافی میکنیم. هیچ تغییری نه تو سازمان، نه تو کشور، نه توی فرهنگ، هیچ تغییری نیست که بدون مقاومت باشه. یعنی مقاومت یه چیز نرماله، یه چیز خیلی منفی نیست، ولی باید براش برنامه داشته باشیم که اون مقاومت در مقابل تغییر رو سعی کنیم به حداقل خودش که هیچ وقت هم صفر نیست برسونیم، به اون حداقل ممکن. حالا مقاومت در برابر تغییر در فضای ابهام خیلی رشد میکنه. یعنی که وقتی که اون ترانسپرنسی یا شفافیت نباشه. این پروژه شکوفایی با تعیین اولویت‌ها، گام‌های تثبیت، جوری که
حکمرانی رو برنامه محور و تخصص محور دیده، سعی میکنه اون ابهاما رو کاهش بده. که در واقع یکی از منطقهای اساسی و بنیادین رهبری تغییره. توی شرایط بی‌ثباتی یا کم ثباتی که حالا ممکنه توی بخشی از زمینه‌های مدیریتی توی دوران گذار پیش بیاد، اون ابهام است که خیلی بحران رو ممکنه که بزرگتر از اون چیزی که نرمال هست بکنه و بزرگتر از اون چیزی که حالا خیلی پیش بینی میشه که وجود داشته باشه. اگه مردم ندونن چی قرار اتفاق بیفته، کی تصمیم میگیره، مسیر آینده چیه، تصمیمات کوتاه مدت چجوری وصل میشه به تصمیمات میان مدت و بعد دراز مدت، اینا همه باعث میشه شایعه به وجود بیاد، باعث میشه ترس به وجود بیاد. حتی ممکنه که سرمایه دیر بیاد توی ایران و این بی‌اعتمادی همش فقط ضرره، هم برای مردم هم برای مدیران دوران گذار. یه چیزیه که با شفافیت حتما باید به حداقل برسونیمش. حالا این سند پروژه شکوفایی میگه که چه چیزایی میگه. من نمیخوام وارد جزئیاتش بشم چون هر گروهی تو تخصص خودش کار کرده، من که فقط از دید خودم دارم میگم. این سند شکوفایی با شفافیت میگه که ساختار گذار چجوریه، بعد چه نهادی چه مسئولیتی داره، بعد مسیر قانونی چجوری طی میشه، نظرات مردم چجوری اعمال میشه، نمیدونم جدول زمانی تقریبی که ما پیش بینی میکنیم برای هر کار چجوریه. هیچ وقت نمیشه دقیق گفت برای که با شرایط روز باید آپدیتش کرد، ولی جدول زمانی تقریبی چیه. این همه اینا باعث میشه که اون شفافیت به مردم یه احساس اعتمادی بده. اون اعتماد طلاست تو دوران مدیریت بحران و دوران گذار. اون اعتماد از هر چیزی با ارزش داره که این تغییرات ملی بدون اعتماد عمومی اصلا امکان پذیر نیست. هر چقدر ما مدیریت قوی داشته باشیم برای دوران گذار، با اون اعتماد رو باید حفظ بکنیم. حالا این اعتماد سازی تو قسمت‌های مختلف توسط متخصصین سعی کردن که دیده بشه. و سوال پایانی که ازتون دارم، با توجه به اینکه در بخش پایانی صحبتاتون در مورد تغییر و بحران صحبت کردید، این تغییر و بحران چرا اهمیت داره؟ اصلا پروژه شکوفایی چرا اهمیت داره؟ چرا مهمه؟ جدا از این که ما میگیم که خب رهبر انقلاب شیر و خورشید شاهزاده رضا پهلوی برنامه دارن و برنامهشون پروژه شکوفاییه و این فاصله میندازه بین کسانی که مدعی هستن یا توهم مدعی بودن رو دارن. اما خب از لحاظ اجرایی چرا این پروژه اهمیت داره و در حوزه تغییر و بحران چه اهمیتی پیدا میکنه؟ این سوال پایانی است که ازتون دارم و بعد از این یک سوال مشترک هم بین تمام کسانی که حالا چه نویسنده بودن چه مشاور بودن در پروژه شکوفایی خواهم پرسید که بعدش اون سوال رو اون سوال رو مطرح میکنم و اون سوالی که میپرسم تایم داره 2 دقیقه هر مهمان در مورد اون سوال پایانی که مشترک هست پاسخ خواهد داد. الان پاسخ این رو بفرمایید شما. خب من از چند دید سعی می‌کنم به این سوال شما پاسخ بدم. ببینید، بدترین چیز برای مدیریت دوران گذار یا مدیریت بحران نداشتن برنامه است. خب یعنی داشتن برنامه خودش یک قدم رو به جلوه. بعد حالا این برنامه اگر تخصص محور باشه، اگر توسط متخصصین برجسته حالا رشته‌های مختلف نوشته شده باشه، باز یک قدم رو به جلوه. اگر این برنامه زیر رهبری یک فردی که دلش برای ایران میتپه و تمام ایران صداش میزنن و تمام ایران بهش اعتماد دارن و اصلا برندش برند آزادسازی پلاس آبادسازی ایرانه ساپورت بشه، باز یه استپ رو به جلوی. یعنی تمام اون استپ های لازم، تمام اون فیچرهای لازم یا نکات مهمی که یک برنامه میتونه داشته باشه برای که شانس موفقیتش بالاتر باشه رو پروژه شکوفایی در خودش داره. و این مهمه که ما بدونیم که من یک تحقیق روی برنامه بازسازی اوکراین بعد از جنگ که الان دارن روش کار میکنن داشتم، چندین کنفرانسشون رو شرکت کردم و به اطمینان و صادقانه میگم برنامه شکوفایی ایران بسیار بسیار دقیق تر، بسیار بسیار تخصص محورتر و جامع تر از
حالا مثالی که دارم میزنم برنامه بازسازی اوکراین بعد از جنگی که روش دارن کار میکنن نوشته شده. یک برنامه بسیار قوی و جامعی در واقع نوشته شده که حالا خیلی فراتر از این که ما میگیم برنامه نداشتن بدتر از برنامه داشتن، این برنامه بسیار برنامه خوب و کاملیه که تمام المنت های یک برنامه موفق رو داره. مسلمه که با شرایط روز بعد آپدیت بشه، ولی همین الان در واقع اون آمادگی رو ایجاد میکنه. داخل صحبتات این سال پایانیم بود، اما گونه ای صحبت کردی که واسم یه سالی دیگه به وجود اومد. چقدر احتمال میدی که موفق بشه این برنامه و این پروژه؟ همونطور که در سالهای قبلی هم پرسیدم، در حال حاضر روی کاغذ با توجه به کارهای پژوهشی که کردی، با توجه به اینکه میگه نشستم برنامه سازندگی اوکراین رو هم مطالعه کردم، شرکت کردم داخل کنفرانس هایی که اونها داشتند، چقدر تصور میکنی که، یعنی چند درصد تصور میکنی که این پروژه برای ایران ما عملی و اجرایی بشه؟ به هر حال درست کسانی داخل ایران با شما همکاری داشتند، ولی خب بخش عظیمی از کارهای تحقیقاتی و کارهای پژوهشی که انجام شده بر اساس الگوهایی بوده که در امریکا، کانادا، حالا یا در اروپا بوده. وقتی که ما وارد جامعه بشیم معلوم نیست با چه شرایطی وارد جامعه بشیم، معلوم نیست که شاهزاده رضا پهلوی کشور رو در چه شرایطی تحویل بگیرند، معلوم نیست که چه چیزهایی پیش رومون باشه. همونجوری که خودت هم گفتی باید با توجه به شرایط آپدیت بشه. اما خب با تمام این فرضیات چقدر تصور میکنی که این پروژه اجرایی باشه و چند درصد موفقیت میتونه داشته باشه به باور شما؟ میدونم سوالم هم خوب بود، بفرمایید. حتما سوالت خوب بود، ولی خب سوالت هم خیلی سخته. ببینید، برای که ما یه سری فاکتورایی داریم که شناخته نشدن، همه این فاکتورها تاثیر خودشون رو میذارن روی میزان دقیقاً همین موفقیت. شناخته نشدن رو میخواستم بدونم که آیا به این شناخته نشدن برخی از فاکتورها هم بها دادید، اهمیت دادید، یعنی پیش‌فرضتون بوده، یا اینکه نه یک کلیت رو گرفتید و بر اساس اون کلیت پروژه رو پیاده کردید؟ مسلمه. ببینید، مثلا همین که ما یه نسخه آپدیت شده پروژه شکوفایی رو چند روز پیش انتشار پیدا کرده، همین نشون میده که اینجوری نیست که یه برنامه نوشته شده و تغییر شرایط رو بهش نگاه نمی‌کنیم. این تغییر شرایط باعث میشه که این برنامه آپدیت شده باشه و الان نسخه دیگه ایش اومده. حالا اینکه بعداً موقع اجرا خیلی از مواردش تغییر پیدا بکنه، همونجور که با هم دیگه چند بار راجع به صحبت کردیم، مسلمه که این اتفاق خواهد افتاد و متخصص داخلی در واقع اصلی ترین یا شاید بگم تنها مجری بخش های این برنامه خواهند بود. ببینید، ما غلو نمی کنیم، واقعا متخصصین برجسته‌ای داخل ایران هستند و بسیار ما به خاطر اونا اعتماد به نفس داریم که این برنامه اینجوری نیست که فقط یه برنامه نوشته شده باشه بعد حالا همین نویسندگان هم حتما مجبورشن پاشن برن همه رو اجرا بکنن. نه، یک جمعیت بزرگی از متخصصین دلسوز، آگاه به شرایط ایران و متخصص داخل ایران هست که با اطمینان قلبی ما میتونیم بگیم که کمک میکنن به موفقیتش. برای من خیلی دلم روشنه. من قربون دل تو برم که روشنه، ولی خب من ایرانی که 47 سال تحت حکومت دیکتاتور جمهوری اسلامی بودم، 47 سال دروغ شنیدم، 47 سال ریا دیدم، چه ضمانتی هست؟ چرا اصلا باید به شما اطمینان بکنم؟ چرا باید به گفته‌های شما من ایرانی اعتماد داشته باشم؟ چرا باید باور داشته باشم که شما واقعا اون چیزی که دارید میگید اجرا میشه؟ به هر حال در شرایطی هستیم که مردم نیاز به این اطمینانه دارن، نیاز به این قوت قلبه دارن. من به عنوان یک روزنامه نویس قبل از اینکه با شما بشینم صحبت بکنم، خب نشستم کلی پژوهش کردم، نشستم بارها به کرات با نویسندگان پروژه شکوفایی برنامه‌های متعدد داشتم، ولی خب عام مردم این حق رو دارن که بدبین باشن و این پرسش واسهشون به وجود بیاد که چرا باید به شما اطمینان داشته باشند. نکنید بحث عذرخواهی میکنم این جمله رو اضافه بکنم، بحث سر اطمینان به رهبر انقلاب ملی نیست. ملت به رهبر انقلاب ملی اطمینان دارند، در خیابانها نام شاهزاده رضا پهلوی رو فریاد زدن، شعارهاشون شعارهای مشخصی است. از شروع انقلاب شیر و خورشید، از روز اول محافظه‌کارترین قشر جامعه که بازاریا هستند گفتند که چه چیزی میخواهند و چه کسانی رو نمیخواهند. در دانشگاهی که همیشه فرقه جنون و حالا
امثال هم به دنبال این گفتمان در اونجا بودن و در دست داشتن دانشگاه بودن. دیدیم که دانشگاه هم چگونه جاوید شاه گفت، چگونه پهلوی برمیگرده گفت، ولی خب به هر حال عام مردم باید یه اطمینانی داشته باشند. یعنی بحث رهبر انقلاب ملی جداست، ما همه به رهبری شاهزاده رضا پهلوی و به صداقتشون، به ایران دوستیشون، به همه این چیزها باور داریم که نامشون رو فریاد میزنیم. اما کسانی که در پروژه شکوفایی هستند که کنار سعید جان قاسمی نژاد هستند، ما چگونه باید به شما باور کنیم و چگونه باید بهتون اطمینان داشته باشیم؟ خب این سوال از اون سوال سخته. من که نمیتونم بیام در واقع حالا بگم که چرا مردم باید به شخص من اعتماد کنن. نه، نه مردم اصلا برنامه هاتون، به برنامه من هاتون. مشخصه. آره، به منظورم که نمیخوام قضیه اصلا، یعنی این سوال شما رو به صورت شخصی نمیبینم، چون اصلا من کی هستم که حالا بخوام از من بگم به من اعتماد کنیم. ولی مردم ایران، برداشت من اینه، چه داخل چه خارج از ایران، یه چیزی که توی مردم کلا ایرانیان هست اینه که به تخصص حالا اهمیت میدن. این برنامه توسط متخصصین رشته هایی که حالا توش ذکر شده نوشته شده. بنابراین اگر اون برداشت من از اون چیزی که مردم ایران میپسندن درست باشه و اونا همیشه تخصص محوری رو میپسندند، این برنامه هم تخصص محوره. یعنی نوشته نشده توسط کسایی که فقط کار سیاسی میکنن، نه، یه سری متخصصین برجسته رشته‌های مختلف نشستن اینو نوشتن. ممکنه مثل هر آدمی توی زمینه‌های خطا هم داشته باشن. هیچ کسی نیست برترین پروفسورهای دانشگاه هاروارد هم اگر کسی باشه ممکنه خطا داشته باشه. برای همین هم هست که این دید قابل آپدیت شدن برنامه در طول اجرا و گرفتن نظرات مردم متخصص در رشته‌های مختلف در طول اجرا به این کمک میکنه که در واقع دست در دست هم متخصصینی که نوشتن و متخصصین داخل به اجراش کمک کنن و موفقش بکنن. من به عنوان یک شهروند خودم به این پرسشی که مطرح کردم پاسخ میدم. من به رهبر انقلاب ملی باور دارم، به شاهزاده رضا پهلوی باور دارم، به مشاورانی که شاهزاده رضا پهلوی تشخیص داده باید کنارشون باشند. به واسطه اطمینان و باوری که به شاهزاده رضا پهلوی دارم، در نتیجه میتونم اطمینان داشته باشم و در نهایت به پروژه شکوفایی ایران، به این خاطر که مستقیما زیر نظر شاهزاده رضا پهلوی است، هم میتونم اطمینان داشته باشم. درست مدیریتش دست سعید جان قاسمی نژاد از مشاورین شاهزاده است، ولی به این خاطر که مستقیما شاهزاده رضا پهلوی بر این پروژه نظارت دارند، در نتیجه اطمینان دارم و تلاش میکنم که در راستای بلندتر شدن صدا و انعکاس صدای این پروژه و برنامه‌هایی که تک تک نویسندگان و مشاورین دارن قدم بردارم و بتونم برنامه سازی بکنم. و اما سوال پایانی که ازت دارم اینه که 2 دقیقه ازتون میخوام که به این پرسش به عنوان یک شهروند ساکن ایران، نه به عنوان یک پژوهشگر، به عنوان کسی که مشاور پروژه شکوفایی هست، نه، به عنوان یک شهروند ساکن ایران، در اون 100 تا 180 روز نخست تصور میکنید به عنوان یک شهروند ساکن ایران چه کاری برای مملکتمون، برای آبادانی مملکتمون، برای خوشحال بودن هموطنانمون میتونید انجام بدید؟ و به هر حال من خودم رویا پردازی کردم در این 15-16 سالی که بیرون از ایران هستم. هر روز رویا پردازی کردم که بعد از بازگشت چه کار خواهم کرد، یا اینکه چه کارهایی از دستم برمیاد به عنوان یک ایرانی. یعنی تمام اون پوزیشنی که دارید رو خواهش میکنم بذارید کنار، به عنوان یک هموطن، به عنوان یک ایرانی، به عنوان کسی که قلبش برای ایران میتپد. تصور میکنید در اون 100 تا 180 روز برای کشور عزیزمون به عنوان یک شهروند چه کاری میتونید انجام بدید؟ ببینید، من حالا در طول عمرم، ولی مخصوصا توی 3 سال اخیر، به طور خاص تو 3 سال اخیر یه درس بزرگی تو زندگیم گرفتم و این درس اصلا، خواهش میکنم به صورت کلیشه‌ای بهش نگاه نکنید، یعنی فکر نکنید من حرف کلیشه‌ای میزنم. این واقعا یه درسیه که من تو 3 سال گذشته گرفتم. اینی که وقتی که تمرکزم رو بذارم موقعی که انتخاب اولویت ها رو میکنم برای شخص خودم، تمرکزم رو بذارم رو کاری که بلدم، نتیجه خوب گرفتم و موفق بودم. وقتی که راجع به چیزایی که خیلی تخصصم نیست سعی کردم یه جای کمک کنم یا مثلا آستینمو بزنم بالا، یه موقعی ممکنه اشتباه کرده باشم. بنابراین سعی میکنم از این بعد از این درسی که تو زندگیم گرفتم استفاده کنم و در آینده خیلی به خودم یادآوری بکنم که روی اون چیزی که بلدی سعی کن کمک کنی و تمرکز کنی. برای همین حالا اون چیزی که من بلدم و سعی میکنم ازش استفاده کنم که خدمتی بکنم به کشور عزیزم،
همین توی زمینه در واقع مدیریت تغییره. مثلا کمک به اعتماد سازی عمومی، مثلا توضیح دادن تصمیم ها بر اساس اون منطقی که وجود داره، مدیریت انتظارات در دوران گذار. یا مثلا من میتونم خیلی کمک کنم تو انتقال و پیوند دانش داخل و خارج، اون پلی بسازم بین متخصصینی که خارج از ایران هستن و داخل ایران. سعی کنم که فضای گفتگو رو تو زمینه‌های تخصصی که تو دوران گذار لازمه کمک کنم برقرار بشه. اینا همه توی اون زمینه‌های اون چتریه که من یه تخصصی توش پیدا کردم در طول سالان تحصیل و کار و اینا. و نکته آخری که میتونم کمک کنم اینه که کمک کنم به طراحی سیستمایی که بهش میگیم پایدار، ساستینبل، که توش شفافیت، توش آدیت، توش نظارت، توش پاسخگویی هست و این باعث میشه که درصد موفقیتشون بالا بره. اگه بخوام خیلی خلاصه حالا این همه چیزایی که گفتم و بخوام بگم، سعی میکنم که کمک کنم به ثبات و ساختن اعتماد بر اساس واقعیات. متشکرم. منتظر بودم که بیشتر از 2 دقیقه صحبت بکنید و بعد بهتون نقد بزنم، بگم که از مدیریت بحران صحبت کردید، چرا در مدیریت زمان در پاسخ دادن که دیدم غافلگیر شدم، دقیقاً فکر کنم 1-2 ثانیه بیشتر شد اصلا، یعنی آماده بودم، داشتم مدام تایمر رو نگاه می‌کردم که این نقد رو بزنم و این گونه برنامه رو ادامه بدم و شروع کنم به سوال‌های متعدد پرسیدن که چرا این گونه مدیریت نکردید، که دستم تو حنا موند. این نشون میده که سعید جان قاسمی نژاد در انتخاب کسانی که در پروژه شکوفایی بودند نهایت وسواس رو داشته. و تا برنامه دیگر، ملت شریف ایران در دو بلاتون به جونم بخوره، ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید، ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه جنگ زده. تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است.